آقا خودرو تو میخوای 20 تومن گیرونتر از قیمت بازار بفروشی؟ ماشین مدل 97 70 هزار تا کار، ولی بدنه به شدت آسیب دیده. قیمت گذاشته 950. از اونجایی که چند تا مشتری اومده روی ماشین بدنه به شدت آسیب دیده و کابین بسیار کثیف بود، اصلا قیمت 950 بهش نمیخورد. بعد ما تمام قسمت ها رو شستیم، خمیر کلین زدیم، کابین سفتری انجام دادیم، تمام قسمت ها رو خیره کلی زدیم و تمام رفتیم سراغ گرفتن تمام نقاط حساس. بعد از اینکه تمام نقاط حساس رو گرفتیم اونجا میبینه بدنه به شدت آسیب دیده بود. بعدش رفتیم سراغ مرحله اول، تمام قسمت ها رو پولش با کمترین لایه برداری انجام دادیم. بعد رفتیم سراغ مرحله دو و سه، تمام قسمت ها رو انجام دادیم. بعد اینکه خودرو تمام شد رفتیم سراغ لوسیون واسه تمام پلاستیک، تمام قسمت ها و لوسیون زدیم و اینم پایان کار. بعد اینکه تمام شد مالک محترم تماس گرفت و خودتون تمام گفت بذار مشتری میاد و اولین مشتری که اومد 980 فروخته شد.